سلام تماشابینان عزیز، بخش نوبتی برنامه اینتלקטوالی هپی استپس منظوری شما میگردد. چون هر وقت در برنامه ما دو نفر اشتراک می‌ورزند. بیایید یک جای با اشتراکچون امروزمون شناس میشویم. Hello, welcome to Happy Steps. Introduce yourself, please. Hi, I am Karimova Shukrona. I am in class 5. I study English at Durakhshi Donish. Karimova Shukrona. Good job. Let you introduce yourself. Hi, I'm Yorov Abdurrahman. I'm in class 6. I studying English in Durakhshi Donish. اشتراکچون امروزه ما یوروف عبدالرحمن و کریمووا شکرانه می باشند. خوانندگان صنف 5 و 6. خیلی که شما آگاه هستید برنامه ما از 3 دور عبارت است. دوری اول این ترجمه کردن کلمه ها از زبان انگلیسی به زبان تاجیکی می باشد. دوری دوم این مکمل کردن جمله های گراماتیکی که یک قسم آن پرداخته شده است. دوری سوم تصویری رسمی باشد، یعنی که describe the picture. آماده ایم؟ بله. شما نیز آماده هستید؟ پس شروع میکنیم. در مانیتور به شما 20 کلمه پیشنهاد کرده می شود که 10 کلمه از طرف دستی راست بوده برای شکرانه، از طرف دستی چپ بوده برای عبدالرحمن. خب پس به مانیتور نظر میکنیم. کلمه هایی که از yes please شروع می شود تا 16 برای شکرانه، از کلمه هایی که rug تا کلمه blanket برای عبدالرحمن. پس شروع میکنیم از شکرانه. شکرانه yes please به زبان تاجیکی. بله مرحمت. بله مرحمت. 20 20. no thanks. نه رحمت. 18 80. I'm full. من سر هستم. من سر هستم. 19 19. delicious. خوشمزه. 17 70. 70 17. tidy up. نمیدونیم. 16 16. یعنی که شکرانه یک کلمه رو ترجمه نکردند و کلمه 80 رو خطا ترجمه کردند. این می شود که از 10 کلمه پیشنهاد کرده شده 8 آن را درست جواب دادند. یعنی که کلمه tidy up یعنی که روبوچین کردن، یعنی که تازه کردن. انگام که شما استفاده میبرید tidy up یعنی که تازه کردن، آزاده کردن، یعنی که هر یک چیز رو به جای خودش گذاشته است. یعنی که I am tidying up my bedroom. من خانه خوابم رو تازه کرده ایستادم. میگذاریم با عبدالرحمن. عبدالرحمن rug. کلمه rug به زبان تاجیکی. شکرانه شما میتوانید کمک کنید؟ قالین. قالین. خب عبدالرحمن 15 15 bed. کراوات با تاجیکی. کراوات یعنی که رخت خواب. خب 14 14 کبورد. شکاف. جوان یعنی که به زبان تاجیکی می شود جوان. 13 16 shelf. شکرانه میتونیم کمک کنیم؟ جوانی کتابمانی. جوانی کتابمانی یعنی که رخت کتابمانی. پیلو. بله پیلو. شکرانه میتونیم کمک کنیم؟ بالیشت. بالیشت. 12 blanket. شکرانه میتونیم کمک کنیم؟ کرپچه. عبدالرحمن کلمه رگ یعنی که قالین و کلمه کبود با اصطلاح روسی ترجمه شد و کلمه شلف ترجمه کردن نتونستم و بلانکت یعنی که 6 کلمه درست را جواب دادن و 4 تا آن را جواب داده نتوانستند. یعنی که چقدر که به شما معلوم شد در دوری اول از کلمه ها را از زبان انگلیسی به زبان تاجیکی ترجمه کردن، یعنی که با 2 کلمه بیشتر شکرانه دست بالاست. یعنی که دانستن کلمه در زبان این بهتر است. یعنی که هنگامی صحبت کردن با ما کلمه ها یاری میرسونند که ما آزادانه با زبان انگلیسی صحبت کنیم. پس چیکار باید کرد؟
هر روز باید کلمه ها رو از یاد کرد. یعنی که بیشتر کلمه میدونید و آزادتر صحبت میکنید با زبان. میگذاریم بعد دوری دوم. چقدر که شما آگاه هستید، دوری دوم این به شما یک جمله پیشنهاد کرده می شود که یک قسمتی آن پرتافته شده است. شما باید قسمت درستی آن رو پیدا کرده جمله رو مکمل کنیم. پس آماده ایم؟ بله. شما نیز آماده هستید؟ پس آماده باشید، شروع میکنیم. Question number 1. A doll on the rug. جواب اول there is. جواب دوم there are. جواب سوم یعنی there. جواب چهارم is there. پس شروع میکنیم. در ورقه‌های در نزد خود بوده جوابهای خود رو نوشته کنید. دانستن لغت و دانستن گراماتیک زبان انگلیسی به شما کمک می‌رساند که شما آزادانه صحبت کنید با زبان انگلیسی. عبدالرحمن جواب شما؟ There a doll on the rug. A, B, C, D. Which one? C. C. شکرانه. جواب من وریانت A می باشد. جواب شما وریانت A می باشه، یعنی که there is. خب عبدالرحمن چرا شما جواب C رو انتخاب کردید؟ برای که وقتی که A میدرو there a doll on the rug. یعنی که there a doll on the rug. هنگامی ساختن جمله با ما فعل لازم است یا نه؟ فعل لازم است یا نه؟ لازم. چرا در جمله شما فعل نیست؟ جواب شما هم C است، یعنی همچنین شکرانه A است. متاسفانه جواب شما نادرست است عبدالرحمن. ما گپ می‌رود که there is a doll on the rug. There is a doll on the rug. میگذاریم بعد سوالی دوم. Dolls on the rug. There is, there are, are there. جواب شما انتخاب میکنیم. یعنی که هنگامی معین کردن یگان اشیا یا شخص در جای معین ما از عباره there is, there are استفاده میبریم. یعنی که هنگامی که شما میگویید که در یگان جای یگان چیز یا یگان شخص وجود دارد یا که هست، عباره there is, there are استفاده شونده است. جواب شما شکرانه. جواب من وریانت B می باشد. جواب شما وریانت B. جواب شما عبدالرحمن؟ جواب من وریانت B. جواب شما نیز وریانت B. Dolls on the rug. There is, there are. یعنی که جواب‌ها کاملا درست هستند. میگذاریم با سوالی سیوم. سوالی سیوم. Any books on the shelf? Is there, are there? Do there, will there? جواب شما. جواب من وریانت B می باشد. جواب شما وریانت B می باشد. جواب شما عبدالرحمن؟ جواب من وریانت B. جواب شما نیز وریانت B. چرا عبدالرحمن شما از B استفاده بردید نه از C? Do there any books on the shelf? برای که اینجا вопрос داره any books on the shelf. are ای که вопрос میتن. چرا is رو انتخاب نکردیم؟ is هم جمله سوالی است. Is there any books on the shelf? چرا از is استفاده نبردیم؟ شکرانه. چرا شما جواب A رو انتخاب نکردید، یعنی جواب B رو انتخاب کردید؟ برای آنکه در آنجا جمله سوالی است. is هم جمله سوالی هست. چرا از is استفاده نبردیم؟ ما میتونیم is a pen on the table بگیم، درست است، اما چرا شما حتما B رو انتخاب کردید A رو انتخاب نکردید؟ در آنجا کلمه any است. کلمه any است است. یعنی که با is any استفاده نمی شود. با چه کلمه به شما کمک می‌رساند که یعنی که is جوابی نادرست است؟ یعنی کدام کلمه به شما کمک می‌رساند که یعنی که is جوابی نادرست است؟ نه زیر مو همه جای استفاده برنده است. خب جواب‌های شما درست است. قبول. یعنی که are there any books on the shelf؟ اما چرا جواب A شد شما نمیدونید. یعنی که شاید حسیات درونی آنها گفت که همین جوابی درست است، اما دلیل اساسی پنهان ماند. شما میدونید؟ اگر دانید آفرینتان میگوییم. Question number 4. Any milk in the bowl.
that there, do there, is there, are there. جوابهای شما انتخاب میکنیم. خب جواب شما عبدالرحمن. جواب من دی. جواب من وریانت A می باشد. چرا از دی استفاده بردیم؟ برای که نو گفتم که اینی در قطعی ار نمیشه. اینی قطعی فقط ار ار قطعی اینی میشه. اینی میشد. خب شاید یکون کلمه دیگر کمک میکند که جواب شما نادرست است. بله. شاید. اما شما حتما میسه در همون جوابی دی. جواب کاملا نادرست هستند. یعنی که جوابی درست این تنها is there any milk in the bowl. من به شما کمک کردم که کلمه رو پیدا کنیم که به شما کمک کند که کدام جواب یعنی که جوابی درست است. اما شما تنها در any نظر کردید. تمام. Question number 5. There is or isn't on any grapes on the plate. پس شروع میکنیم جوابهای شما در ورقه در نزد خود بوده می نویسیم. با دقت باشید یعنی که جوابی درست رو انتخاب میکنیم. یعنی که حتما دانستن گراماتیک زبان انگلیسی این مهم است. خیلی که دانستن کلمه ها و استفاده آنها با گراماتیک زبان. جواب شما عبدالرحمن. جواب من A. جواب شما A. جواب شما شکنانم. جواب من وریانت B می باشد. جواب شما وریانت B می باشد. خب چرا از وریانت B استفاده بردیم شکرانه؟ برای آنکه در آنجا ز است. متاسفانه جوابهای شما نادرست است. یعنی که جوابی درست می شود and. شما گفتین نگاتیو. همین طور عبدالرحمن. اما جواب خود رو تصدیق کردن که is. یعنی که there aren't any grapes on the plate. میگذاریم با سوالی ششم. سوالی ششم. There is an egg in the box or isn't on. جواب شما. جواب شما شکرانه. جواب من وریانت B می باشد. جواب شما عبدالرحمن. جواب من وریانت A میشه. A. A. جواب ها کاملا نادرست هستند. جوابی درست یعنی که there isn't an egg in the box. هنگامی استفاده بردن there ما تنها با اسم نظر میکنیم. یعنی که با egg همون اسم نظر میکنیم که با ما کمک میکند که ما جوابی درست رو انتخاب کنیم. is, isn't, aren't کدامش میشود. یعنی که شکل جمع و شکل تنها. Question number 7. You like my hat. Is, are, do, does. جوابهای خود رو انتخاب میکنیم. جواب شما عبدالرحمن. جواب من C. جواب شما C. جواب شما. جواب من وریانت C می باشد. جوابهای شما وریانتی C می باشند. چرا از is و a استفاده نبردیم؟ برای که واپروس یو رفت سای دو میمونه. تنها در یو اینچونی ما میتونیم که a استفاده بریم. اما چرا دو شد a نشد؟ جوابها درست هستند. اما چرا درست هستند آن را نمیدونیم. شاید حسیاتی در اون گفت که همین جواب رو انتخاب کن اما نمیدونیم چرا. بیایید من به شما یک کمک کنم. هنگامی که در اونجا فعلی لایک استفاده است دوست داشتن. یعنی که فعلی لایک دوست داشتن که استفاده شد ما از am is a استفاده نمیبریم. یعنی که این زمانی سیمپل است. سوالی هشتم. Question number 8. So choose your correct answer. جواب شما شکرانه. جواب من وریانت A می باشد. جواب شما. جواب من وریانت A می باشد. جواب ها کاملا درست هستند. یعنی که my room is tidy now. یعنی که حجره من حالا تازه است. میگذاریم با سوالی نهم. Question number 9. I can tidy on, under, to, up. جواب های شما شروع کردیم.
جواب شما شکرانه. جواب من وریانتی A می باشد. جواب شما عبدالرحمن. جوابی من وریانتی ده. وارینتی B. دی. D. یعنی که جواب شما وارینتی D. I can tidy up. اگر شکرانه نقطه سنج می بودیم در سوالی هشتم کلمه tidy up استفاده شده بود. یعنی که my room is tidy up. So یعنی که جواب شما کاملا نادرست است و جواب شما درست است عبدالرحمن. میگذاریم با سوال آخری این دوره برنامه یعنی که سوالی دهم است. Question number 10. So the tin in the bin do cut put take care. شروع کردیم. جواب شما عبدالرحمن. جواب من سی. جواب شما جواب من وریانتی D می باشد. وارینتی دی می باشد. یعنی که take care the tin in the bin. شکرانه میدونیم ترجمه take care چی می شود؟ نه نمیدونیم. The tin in the bin یعنی که put the tin in the bin یعنی که شکرانه کلمه take care غمخوری کردن است. یعنی که سینونیمی look after. So take care, we can take care of grandfather, grandmother, take care of ourselves, not take care of the bin in the tin in the bin. خب اینجا تنها کلمه put گذاشتن می رود به همین خاطر put the tin in the bin. اینجا رسیدیم به فرجامی بخش دویمی برنامه هپی استپس که در آن در سوال اول عبدالرحمن اشتباه کرده بود و تا سوال نهم همه برابری شدیم و در سوال دهم یعنی که شکرانه با یک خطاگی رخ داد به همین خاطر با یک جواب بیشتری درست عبدالرحمن دستبال شد. یعنی که در دور دوم عبدالرحمن با یک سوال بیشتر از شکرانه پیشرفت‌تر است. یعنی که در دور اول یعنی که دوره یکم ترجمه کلمه ها شکرانه پیشرفت بود، در دوره دوم باشد عبدالرحمن. میگذاریم بعد دوره سوم. دوره سومی برنامه‌مان در مانیتور به شما یک عکس زیبا پیشنهاد کرده می شود که آن را با زبان انگلیسی تصویر باید کرد. یعنی که دانستن گراماتیکا ها عباره زیری زیرا have got has got اینچنین present simple tense present continuous tense to use and to describe the picture. Are you ready? Yes. در این عکس خیلی که شما میبینید یک عکسی پر از عمل‌ها، چیزها نشان داده شده است. You have to describe it in English in 1 minute. So let's start from Abdurrahman. So what you see, you can describe in English, please. There is a lot of people at the park and the boys and dad playing football. The duck swimming on the water. The ball on the water, and the women sit on the grass looking the dad and boys, and they eating. Finish. That's all? Yes. Okay, شكرا. Dad and boy playing football. Dog is swimming. In the picture have lot of grass and trees. That's all? Yes. Okay, let me help you. Where are they? شكرا. Where are they? Abdurrahman? Who? So they are. Where are they? They are in the park. They are in the park. In the park. So, and why did At the they park. go to the park? Stop. Why did they go to the park? Because they was happy.
Because they were happy, maybe. Not was or were. They were happy. Were happy. So, and just because they were happy, they went to the park? What are they doing there? Eating, No, they are not eating. looking what the dad and the boy playing football. So, okay, it means that they went to the park on picnic. Picnic. They went what? On picnic. Yes? They're having picnic. Yes? Yes. And you see that it is not rug, it is blanket. Yes, quilt. Like they're sitting on a quilt. So, and now can you describe the girl? Not mom, other girl. Her daughter. The girl sitting. The girl, not just what she's doing, describe her appearance. Her wearing a clothes. No, her appearance. Can you say? Her hair is short. Her hair is short. Short, and she has got a shirt. So عبدالرحمن چخیلی که نظر میکنیم وقتی که ما میگوییم که او چشمانی سیاهی زیبا دارد چخیل گوییم؟ He has got دختر بچه است. Her eyes. She has got a black اول زیبا پس آن سیاه. a beautiful black یک دونه چشم داره یا دو تونه؟ beautiful she has got ای نمیگیرد یعنی که she انمی has ای got درسته. beautiful صفت اسم میگیرد؟ She has got beautiful eyes. سیاه. black eyes. Black eyes. چرا همه وقت با صفت اس اضافه میکنیم؟ یعنی که صفت اس نمیگیرد. یعنی که she has got beautiful black eyes. یعنی که اینجا گپ میرود که شما بیشتر عکس را تصویر نمیکنیم و صحبتی درست کرده نمیتوانیم و گراماتیکایی که شما از بر میکنید تکرار نمیکنیم. یعنی که پیش از آغازی این دور من با شما گفتم که عباره های زیری زیاره have got has got و present continuous present simple را استفاده برید. چخیلی که دیده شدیم درست گفتین اما فعلی to be on نبود. یعنی که dad and his son are playing football. اما در آب توپ است. یعنی که عباره دری داره. یعنی که در دوری دوی معین بود که شما عباره دری دره را خوب نمیدونیم. یعنی که there is a ball in the water. اما اینجا گپ درباره حوض یا که کل می رود شما میتونید لیک استفاده برید. یعنی که the ball is in the lake. دک رو درست گفتین swimming. یعنی که is رو استفاده نبردیم. یعنی که duck is swimming in the water. یا که is swimming in the lake. They are sitting. اما وقتی که میگم که there is a tree. Yes. There is a flower. اما there are some grasses. هنگامی استفاده بردن گراماتیکا ها رو خوب استفاده میبریم که صحبت کنیم درست. به همین خاطر هم دانستنی لغت هم دانستنی گراماتیکا به شما کمک میرساند که شما آزاد صحبت کنید. به همین خاطر دانستنی لغت دانستنی گراماتیکا به شما کمک میرساند که آزاد به خطاگی صحبت کنید. در این دوری برنامه هر دو برابری هستند که با خطاگی های گراماتیکی صحبت کردن درباره عکس و کمتر صحبت کردند. یعنی که بیشتر از دیگر صحبت نکردند. یعنی که امروز برابری و برادری است.
یعنی که هر دو برابری و برادری هستند، یعنی که کسی دست بالا نشد. اینجا رسیدیم به فرجام بخش امروزه برنامه هپی استپس. تا برنامه های نوبتی شاد و پیروز بمانید. بای.